از کمر بیرون نآید تیشه فرهاد ما، کوه را برداشت از جا ناله و فریاد ما. جنبش گهواره خواب طفل را سازد گران، از تزلزل بیش محکم می شود بنیاد ما. نقش شیرین را به خون دل مصور ساختم، بی ستون کون بدخشان است از فرهاد ما. نیست جرمی دوستان گر یاد ما کمتر کنند، وحشت از ما دورگردان بیش دارد یاد ما. دستو گرچه ویرانیم اما دلنشین افتاده ایم، سیل نشواند گذشتن از خراب آباد ما. خواهی که دانا شوی زور و توانا شوی، از ته دل خوان کتاب حکمت او به حساب. آنکه کتاب نخواند دور ز دانش بماند، چون نفس نوبهار تازه نگاهش بدار. سطر را خط مزن یک ورق از او نکن، او چو معلم به ما هر سخنش رهنما. منبر خوانش کتاب رهبر دانش کتاب، همدم دلسوز ماست معرفت آموز ماست. یار گفت از غیر ما پوش و نظر، گفتم به چشم. وانگه دزدیده بر ما می نگر، گفتم به چشم. گفت اگر یابی نشانی پای ما بر خاک راه، برفشان آنجا به دامنها گوهر، گفتم به چشم. گفت اگر سر در بیابان غمم خواهی نهاد، تشنگان را مژده از ما ببر، گفتم به چشم. گفت اگر داری خیالی وصف روی ما کمال، قعر این دریا بپیما سر به سر، گفتم به چشم. کودک می گشت با قوطی خود، در خیابانی لبی بحری کبود. می توانستی که در چشمان او پی بری از مقصدی پنهان او. می دوید او هر طرف با جستجو، سوی هر یک رهگذر آورده رو. آگهی می داد سیمای پسر، کآمده است اینجا وی از ملکی دیگر. او نریزانده از خون ناف خود، در همین شهری لبی بحری کبود. گشت معلومم که افغان بچه است، ساده و گمراه و نادان بچه است. گشت معلومم که مهمان آمده است، مهمان از ملک افغان آمده است. گفتم ای سیاهی هندی کابلی، کودکی خوردی و در حکم گلی. زمین داری زمان داری تو امروز، جهان در جهان داری تو امروز. سرودی تو به کنج دل نهان نیست، چو پروازی عقابان بی نشان نیست. در این ایام ملک نازنینم، تو را در صبح خورشیدی ببینم. در این ایام من آینده یابم، شوم هم پا و هم راحت شتابم. چو مادر تو بزرگ و پایداری، که اول داری و آخر نداری. گه نمک ریزد به خم، گه بشکند پیمانه را. محتسب تا چند در شور آورد میخانه را. هر کجا یک شب زی سوز خویش گفتم شمعی، شمع را بگداختم آتش زدم پروانه را. قصه هجران من افسانه شد این هم خوش است، پیش او شاید رفیقی گوید این افسانه را. از هلالی دیگر عین آسه خردمند مجوی، بیش از این تکلیف هوشیاری مکن دیوانه را.
نشان مدور، پختچو رمز دولت. از گندم است آره رشد و بقای ملت. کوه است در میانه رمز زی کوهساران. هر قله اش گواه است از راهی بخت و ارمان. از پشت قله با مهر خورشید سر کشیده. این ملک را چو خاور نورش به بر کشیده. معنی است در حیاتش علم زمان به صد رنگ. ما را هدایت زی اوست در شاهراه فرهنگ.